سلام، من امروز میخوام در مورد درآمدم داخل کره باتون صحبت کنم. در واقع میشه در مورد درآمد مهندسی کامپیوتر داخل کره یا هم برنامه نویسی. برای کسایی که جدید وارد کانال من شدن یک معرفی خیلی خلاصه از خودم بکنم. اول اینکه من خیلی ممکن از طریق اینستاگرام منو بشناسید، به خاطر اینکه بیشتر داخل اینستاگرام فعالیت دارم به اسم مریلند و یک سالی میشه دقیقاً که وارد یوتیوب هم شدم و از زندگیم و تجربیاتم داخل کره جنوبی براتون فیلم میسازم و همینطور دوست پسرم یونسه هم خیلی داخل این ویدیو بهم کمک میکنه. از طریق بورسیه KGSP 8 سال پیش به کره اومدم و 1 سال داخل دانشگاه ایهوها زبان کره خوندم و 4 سالم داخل دانشگاه ملی سئول مهندسی کامپیوتر رو خوندم. اسم رشته‌ام بود Computer Science and Engineering. کارشناسی من وارد زمینه کار برنامه نویسی شدم و خیلی تجربه کار مختلفی داشتم. کامپیوتر ویژن، هوش مصنوعی، اندروید، فلاتر و وب دیولپر با ریاکت کار میکردم و در آخرم کشیده شدم به همون سرور بگ‌اند. الان با اسپرینگ بوت، با کاتلین و جاوا دارم برنامه نویسی میکنم، یعنی توی قسمت سرور. و شرکتی هم که داخلش الان دارم کار میکنم در زمینه تولید محصولات وسایل مربوط به محیط زیست، لوازم بهداشتی و همینجور چیزاست. آره. و اینم بگم که BTS هم مدل شرکتمونه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه رئیس اصلی شرکت میشه برادر رئیس شرکت، فکر کنم بیکیت، یعنی همون BTS. خب بگذاریم بریم سر اصل مطلب. قرار در مورد درآمد باتون صحبت کنم. ببینید من قشنگ مطالبی که قرار تو این ویدیو بگم براتون نوشتم که یادم نره چیزی از جا نیفته. درآمد داخل کره، درآمد مهندسین کامپیوتر بستگی به 3 تا چیز خیلی مهم داره. اول از همه تجربه کاری هست، دوم پوزیشن یا سمت کاری و سوم میشه زمینه یا ناحیه کاری. وقتی که شما برنامه نویس باشید، حالا توی هر زمینه فرق نمیکنه و اولین بار وارد شرکت بشید، خیلی حقوق شما پایینه. قبل از دوران کرونا، این 2 سال پیش، وضعیت حقوق برنامه‌نویسا توی کره اینقدر هم نبود. حدود $20,000 در سال بود یا $25,000 در سال حقوق اول. خب و بگم که حالا اون شرکتایی مثل نیور، کاکائو، کوپان یا حالا سامسونگ و LG رو بذاریم کنار، این حقوق اول داخل شرکت ها اون موقع از 30,000 تا شروع می شد و الان اینجوری شده که شرکت های دیگه، شرکت عادی از 30,000 تا شروع میشه و اون شرکت های درجه 1 از 40,000 تا شروع میشه. و اینم به خاطر اینه که به خاطر کرونا نیاز به آیتی زیاد شد و کمبود برنامه‌نویس پیش اومد. برای همین دیگه حقوق خیلی بالا رفت. کلاً اکثر شرکت کره‌ای اینجوریه که با توجه به تجربه سالی شما هر سال مثلا شما با حقوق $30,000 در سال وارد شرکت کره‌ای میشین، بعد از 1 سال که اونجا کار بکنی حدود 5% تا 7% فقط به حقوقتون اضافه میشه برای سال دوم. یعنی میشه حدوداً $1,500 یا $2,000 فقط به حقوقتون اضافه میشه. یعنی سال اول 30,000 تا، سال دوم میشه 32,000 تا. اصلا خیلی کمه، اونم برای زندگی داخل کره و من انتظار همچین حقوقی از یک برنامه نویس نداشتم. برای همینه که خیلی از برنامه نویسا هی شغلشون رو عوض میکنن و این باعث میشه که حقوقشون هم خیلی بره بالاتر. مثلا من اگه تو شرکت اولی حدود 30,000 تا میگرفتم، تو شرکت دوم میتونم 20% تا 30% ببرم بالا، به جای اینکه مثلا 5% یا 7% بره بالا. اگه شما مهارت داشته باشید میتونید حقوقتون رو خیلی ببرید بالا. منم برای همین 3 تا شرکت عوض کردم و حقوقمو بار اول 20% بردم بالا، بار دوم 30% بردم بالا.
الان دیگه تصمیم گرفتم که یه مدت اصلا شرکتم عوض نکنم، به خاطر اینکه خیلی عوض کردن اصلا خوب نیست. این باعث میشه که اعتماد شرکت ها نسبت به شما از بین بره. میگن آها خب این چرا شرکتشو عوض میکنه، بیا شرکت ما، خب پس زود میره. برای همین تو استخدامی خیلی سخته. من برای عوض کردن شرکت اولم و دومم هر دوش علت داشتم. مثلا شرکت اول این بود که از ناحیه کاریشون خوشم نمیاد، کامپیوتر ویژن بود، دوست داشتم تو ناحیه سرور و بک اند کار کنم. و وارد شرکت دوم که شدم سرور و بک اند بودم، اما خب کارهای فرانت اند و اپ دیولپمنت بهم میدادن و این باعث شد که من به این شرکت الانم بیام که خیلی اصلا بزرگتره و یکی از شرکت‌های درجه‌ای که کره حساب میشه. و جوری من حقوقم بالا بردم که الان من میتونم بگم با 2 سال سابقه دارم به اندازه یک برنامه‌نویس که 5 سال سابقه داره تو شرکتمون حقوق میگیرم. و همه اینا بستگی داره به مهارت و زرنگ بودن شما در بالا بردن ارزش خودتون. شاید در مورد اینم کنجکاو باشین که یه نفر که مثلا 7 سال 8 سال سابقه کار داره داخل ناحیه برنامه‌نویسی حقوقش چقدره. الان میتونم بگم توی ناحیه سرور خب حدود تقریبا میشه گفت $100,000 میتونی بگیری. دوست دارم زود زمان بگذره. مورد بعدی در مورد این میخوام براتون صحبت کنم که حالا خیلی کنجکاو هستید شاید که چه ناحیه‌ای از مهندسی کامپیوتر داخل کره بیشتر طرفدار داره و درآمدش بیشتره. خیلی واضح بهتون بگم که درآمد AI، هوش مصنوعی و دیتا انجینیرینگ، همون مهندسی دیتا، از همه بیشتره و به اضافه کلاود. آره، خاطر اینکه ارشدا و دکترا میتونن برای این شغل اقدام کنن داخل کره و حقوقشون خیلی بالاست. فکر کنم اولی حقوقشون شاید بیشتر از 70,000 تا $80,000 در سال باشه. و اینم بگم که خب نسبت به ناحیه‌های دیگه کامپیوتر پوزیشنش زیاد نیست، یعنی تعداد کمی میخوان برای این پوزیشن ها. بعد از اینا ناحیه دیگه میشه بک اند، فرونت اند، کلا چیزی که به وب ربط داره و اپ دیولپمنت، حالا اندروید یا آی او اس. حالا همین اینا رو بخوام با هم براتون مقایسه کنم، اینجوریه که بستگی به تجربه کاری داره. اگر شما 2 سال تجربه داشته باشید تو، حالا فرق نمیکنه چه ناحیه باشید، اینجوریه که فرونت اند بیشتر حقوق میگیرین، بعد اپ دیولپمنت اندروید یا آی او اس، بعدش بک اند و سرور. ولی حالا اگر شما 5 سال سابقه داشته باشید یا 6 سال سابقه کاری داشته باشید، اون بک اند و سرور حقوقش بیشتر از حالا فرونت اند وب و اپلیکیشن هست، یعنی همون اندروید آی او اس. دیگه شما باید ببینید که کلا کدوم یکی از اینا بیشتر توش مهارت دارید و اون انتخاب کنید. یعنی اینجوری نیست که شما بگید آها خب فرونت اند الان درآمدش بیشتره، من الان برم فرونت اند کار کنم. البته میشم تغییر داد. خیلی ها رو میبینم که میرن فرونت اند بعد میرن بک اند، میرن بک اند بعد میان فرونت اند. بستگی به خودتون داره. ولی من توصیه نمی‌کنم، چون داخل یک ناحیه متخصص بشید، مهارت داشته باشید، خیلی بیشتر ارزش داره تا اینکه شما فول استک باشید و این کار بکنید اون کارم بکنید، همه رو بلد باشید. آره، در حد یکم آشنایی داشته باشید خوبه ها، ولی اینکه مثلا بگید من فرونت اندم خیلی خوبه و بک اندم خیلی خوبه، این زیاد خوب نیست از برای کار پیدا کردن. بیشتر کسی رو میخوان که داخل یک ناحیه خیلی متخصص باشه و منم این اشتباه کردم دیگه. یعنی دست خودم نبود، تو شرکت ازم میخواستن که هر دو رو انجام بدم تو شرکت قبلی و برای همین استفاده دادم. داخل این ویدیو دلیلش رو توضیح دادم. الانم خیلی راضیم به خاطر اینکه فقط دارم روی بک اند و سرور تمرکز میکنم. حالا شاید کنجکاو باشید من روی چی کار میکنم. من روی SSO کار میکنم، سینگل ساین آن بهش میگن، که همون اکانت منیجمنت و اینا شاملش میشه. دیدین که شما وارد گوگل میشید، با یه ایمیل میتونید هم وارد جیمیل بشید، هم وارد مثلا گوگل کلاود بشید،
یا مثلا همون یوتیوب. آره کلا یه ایمیل رو برای چند تا وبسایت استفاده میکنید. من داخل این زمینه دارم کار میکنم که با یک آیدی میتونید به چند تا سرویس مثلا دسترسی داشته باشید. آره برای مشتریای شرکت ما. در مورد اینم بهتون بگم که برای کسایی که میخوان مهندسی کامپیوتر برای شغل آیندهشون انتخاب کنن و برای رشتهشون داخل دانشگاه انتخاب کنن، بگم که درآمد مهندسی کامپیوتر خیلی ربط به کشورم داره. این که شما تو آمریکا باشید، توی اروپا باشید یا توی کره باشید، خیلی متفاوت درآمد ارزش کامپیوتر. و همینطور به این که عمرش زیاد طولانی نیست. تا همین 5-6 سال پیش همین میگفتن مهندسی کامپیوتر تا 40 سالگی بیشتر نمیتونن برن سر کار. به خاطر اینکه خب شما میدونید که مهندسی کامپیوتر همش الگوریتم و ریاضی و میگفتن بالا 40 سال دیگه نمیتونی مثلا زیاد کد بزنی. ولی الان بحث این نیست. اونایی که تا 40 سالگی کدینگ انجام میدادن از 40 سال بعد میرن وارد منیجمنت میشن، یعنی میشن پروداکت منیجمنت. الان خیلی از سرویس هایی که داره ساخته میشه به اطلاعات برنامه‌نویسی احتیاج داره و اگر شما هی اطلاعات خودتون رو روز به روز آپدیت کنید و مهارت‌های حالا منیجمنتیتون هم پرورش بدین، میتونین بعد از 40 سال به عنوان مدیر تیم، پروداکت منیجمنت اینا شغل خوبی داشته باشه با درآمد خیلی بالا. خب بچه‌ها من خیلی حرف زدم امروز در مورد کامپیوتر و خیلی در موردش سوال شده بود در مورد درآمد. حالا کلا مهندسی کامپیوتر داخل کره و تصمیم گرفتم که این ویدیو رو براتون بسازم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. لایک کنید، سابسکرایب کنید. خیلی دوستتون دارم. خداحافظ.